که اول پیغمبر در این مورد چی گفته؟ پیغمبر گفته، این ما از سابق بیاد دارم که پیغمبر فرموده که ما در امو شو در بیت الحرام خوابیده بودم. در اونجا نیمه شب یک کس آمد پای خود در سینه من تکان داد. ما بیدار شدم اما پس خو رفتم. یعنی این به احترامی رسایی کنیم ما و شما که پیغمبر بعد از خدا میبینیم، اینال جبرائیل میای پای خود سر سینهش میمانه شرمتش. دفعه دوم باز میای همی کارم میکنه. دفعه سوم از قول پیغمبر میبینه میگیره و چت استادش میکنه و میشانش در جای میگه بخیر. یعنی شما سعی کنین جبرائیل، مهربانی جبرائیل، این حال ما ایره از روی کتاب میخوانم که شما نگوین که ما ایره میسازم. چرا بسیاری شما کتاب که نمیخوانین میگین یه خدا کتاب یهوداست؟ نه، این مهمترین کتاب اسلامی است. از زبان خود پیامبر سید علیه السلام حکایت کرد و از معراج خود خبر داد و گفت یک شب در حجرخانه کعبه خفته بودم و چشم من در خواب شده بود. ناگاه جبرائیل علیه السلام در آمد و پای بر من نهاد و من باز زمین نشستم و آنگاه و نگاه کردم و کسی را ندیدم. از جای خود میشیند در زمین، کس را نمیبینه. و بار دیگر باز جای خود شدم و بخفتم و چشمای من در خواب شد. دیگر بار بیامد و پای بر من نهاد. باز که خود باز پیغمبر خواب میشه، باز امو عین نفر می پای خود در سر سینهش میمانه. باز از خواب برخواستم و نگاه کردم، کس ندیدم. باز خیستم، کس را ندیدم و دیگر بار برفتم و باز خفتم و چشمای من در خواب شد. بار سوم بیامد و پای بر من نهاد. دیگر بار من از خواب برآمدم. جبرائیل علیه السلام دیدم که یا بیامد و بازوی من بگرفت و مرا بر پای داشت. اما میگیره از بازوی پیغمبر استادش میکنه. پس من با وی از مسجد بیرون آمدم. چون به در مسجد شدم، براق دیدم که کوچکتر از استر و بزرگتر از خر. دو پر داشت که تارهای آن به زیر ساق خود همه زد و هر گامی که میرفت چندان بوده که چشمان کار میکرد. میگه ما دفعه سوم متزم قولم گرفت، خیسان میگه بیا بیرون برآمدم که یک اسب است، 2 تا بال داره و مویای بسیار دراز داره و دستر از این مرشاند که این اسب دمیاوا میرفت. هر گام از این اندازه بود که اتو که گام میورداشت دیگه دیدن نمیتونستیش، اقدر دور میرفت. و باز اینجا نوشته است، شما میتونین بخونین که میگه ما که رفتم یه اسب نمیخواست بشینه که من سرش بالا شم. باز جبرائیل برای اسب میگه او براق، نام از اسب براقه. او براق تو نمیفهمی که کی است؟ این حضرت محمد است، پیغمبر خداست. تو تا تمام پیغمبرات آل سر تو ششتن، اما از این پیغمبر کده دیگه هیچ کس بالا نبود. گو براق همت شرمی درق کرد شیشت، با سرش بالا شدم و رفتیم. اینال این قصه خود پیغمبر است که در مسجد خفته بود در کعبه. حالا اینجا بسیار چیزاست که فرق داره، اما اینی دیگه چیزایش نمیگم چرا که باز مخشوش میشه. اینا یکی چیز که خود پیغمبر میگه در مسجد بودم، آمد مرا خیسان در سر اسب شد، از جا رفتیم در مسجد الاقصی، نمیگه در آسمان ها. اینا رو ببینین که عایشه که خانم پیغمبر است در این مورد چی میگه. باز شما میگین که خب ام المؤمنون ماست و معنای از اون هم نمیفهمین که ام المؤمنین چی معنا. سعی کنین که روایت عایشه چیست. عایشه رضی الله عنها گفت جسد پیغمبر علیه السلام در شب معراج از جای خود نشد. میگه در شب معراج پیغمبر از این جای خود شور نخورد. پیغمبر میگه مرا برد در سر اسب شون رفتم، اما عایشه میگه از این جای خود شور نخورد. یعنی به این معنا که عایشه میگه پیغمبر در پالوی ما بود، چون در مسجد نرفته بود که خوش با پیغمبر. میگه پیغمبر در پالوی ما بود، از پالوی ما شور نخورده، چون که اینجا گفتم میشه جسد پیغمبر علیه السلام در شب معراج از جای خود نشد، اما روح وی را به معراج بردن، روحش به آسمان آوردن. و معاویه ابن ابو سفیان هم
با موافقت قول عایشه رضی الله عنها سخن گفته در معراج و هر که حکایت از وی پرسیده گفته معراج خواب درست بود که حق تعالی پیغمبر خود را بنمود، یعنی معراج در خواب دید نه در بیداری. آقای عبدالسلام عابد میگه که قال الله باز قال رسول الله است بعد از او. این قال رسول الله به حساب خود پیغمبر یک چیز بود، به حساب عایشه دیگه چیز. کدامش قبول داری؟ گپ پیغمبر یا گپ عایشه را؟ خوینال گپ پیغمبر قبول داری؟ در قرآن تنها گفته شده که پیغمبر از کعبه بردیم در مسجد اقصی و نماز خواند و چیزایی را نشان دادیم پس آمدیم. این قصه خود قرآن نیست. ایره کی گفته؟ چطور گفته؟ خب پیغمبر گفته دیگه. معنیش است که عایشه دروغ میگه، یا این کتاب دروغه یا عایشه. این حال ما شما خب میگیم خب المؤمنون ماست، معنیش است که کتاب دروغه. اگر این کتاب دروغ است تمام تاریخ اسلام دروغه. غزوات پیغمبر ای که پیغمبر غزوات داشته اما کدام، چی رقم، در کجا، چی وقت، با چی اساس و خود ایجا نیست. اون موقع که در قرآن موشه قبول کن چرا این کتاب دروغه. اینال دو روایت شد، یکی از خود پیغمبر یکی از عایشه که با هم هیچ سر نمیخوره. پیغمبر میگه مرا گرفتن سر اسب شاندن رفتم. عایشه میگه زمین پولیم شور نخورده. باز معاویه خود تابعین است، بالای بالاست. معاویه میگه از زمین جای خود شور نخورده بود. این حال پیش میریم. روایت دیگر در معراج روایت هانی است، عمه پیغمبر، دختر ابو طالب. او گفت سید علیه السلام شب معراج در خانه من بود. حالی عمه پیغمبر اگه پذیر قبول داری یا نه؟ عایشه میگه در پولیم بود، از این پولیم شور نخورد. پیغمبر میگه من در مسجد خوابیده بودم، در مکه در خود کعبه بودم. هانی میگه سید علیه السلام شب معراج در خانه من بود و با من نماز کرد، نماز خفتن و بخفت. اموج نماز خواند و خو شد و پیش از صبح ما را از خواب برانگیخت. از امو خانه صبحکی ما را بیدار کرد پیش از اینکه روشنی شه. گفت خیزه که وضو کنیم و نماز بخوانیم. باز نماز بامداد با وی بکردم. چون از نماز فارغ شده بود روی در من آورد و گفت یا مهانی من دوش نماز خفتن با شما بکردم چنان که دیدید و با مسجد اقصی رفتم و با بیت المقدس و آن جایگاه نماز بکردم و باز مکه آمدم و اینک نماز بامداد با شما کردم. گفت دخترم، گفت اما دیشب دیدی من در خانه تو بودم، نماز خواندیم با شما خفتن، باز خو کردیم، باز من رفتم، شما خو کردین، من رفتم مسجد اقصی نماز خواندم. میگه نمیگه پیغمبر آمد در پشت سر مساج، میگه رفتم اونجا نماز خواندم، این پس صبح آمدم مال نماز کرد شما خواندم. حالا جالب است که امیش چی میگه شه؟ من گفتم امیش میگه من برش گفتم یا رسول الله مادر و پدر من فدای تو باد، این سخن که با ما گفتی میان مردم مگوی که تو را باور ندارند آنگاه تو را به دروغ وادهند. میگه او بیادر زاده یه پاره که با ما زدی وشکو که برای مردم نگویی که اینال باز بلا تشبیه میگن پیغمبر دروغ گویک است. باز میگه ما نفر خود رایی کردم پشتش وقتی که رفت در بازار که ببینیم کار راستی مردم نگویه. میگه او کنیزم آمده گفت والا رفت و نموجه کل مردم گفت و کل اگی گفتن دروغ. میگه پیغمبر این کتاب در کتاب نشته شده. آل روایت ابو سعید خدری از نزدیکای پیغمبر است و در روایت او حدیث معراج مستوفا بیامده است و ابو سعید خدری گفت که سید علیه السلام حکایت کرد از معراج و گفت بعد از آن که مرا با براق برنشاندند و بیت المقدس بردند و از نماز فارغ شدم، مرقای دیدم که از آسمان فرود آوردند و مرا در آن نشاندند و جبرئیل با من در آن نشست و بعد از آن ما را به هوا در می برد تا به آسمان و در آسمان دنیا رسیدیم. خب یک بخش دیگه از قصه است. میگه سید خدری گفت که پیغمبر گفت که بعد از اینکه ما رفتیم اموشو در مسجد اقصی باز از نماز که خلاص شدیم باز مرا یک بشقاب پرنده وار آوردن، یک توشک وار مرقا ما را سر از او ما و جبرئیل شیشتیم دیگه رفتیم. اما تو رفتیم تا که به دروازه آسمان اول رسیدیم یا آسمان دنیا در دروازهش رسیدیم.
خواهی بخش دیگه قصه توشه، حالا نمیگم اگر در آخر جایمان میگم.